در ادامه شاهد اولین ربات مسلح جهان خواهیم بود که برای اولین بار در عراق مورد استفاده قرار گرفت. ولی آیا چطور با شورشیان مبارزه می کند؟ خواهیم فهمید. سلاح‌های آینده. سربازی رو تصور کنیم که هیچ وقت مجبور به خوردن یا خوابیدن نیست. هیچ وقت ترس رو تجربه نمی‌کنه و هرگز شکایتی نداره. قدش 90 سانتی متر، 4 تا چشم داره و میتونه در تاریکی ببینه. اونقدر به سلاحش وابسته است که برای جدا کردنش از اون آچار و گازنبر لازمه. سوردز بعد جدیدی رو به درگیری‌های شهری اضافه میکنه. این اولین ربات مسلح دنیاست و میتونه به هر سلاحی از مسلسل گرفته تا موشک انداز مجهز بشه. We've shot rockets off of the system before. We've shot 40mm grenades off the system already. Anything that can be shot by a human can be shot by the sword. جای تعجب نیست که به نظر مجله تایم این ربات کوچیک با قیافه شیطانی یکی از بزرگترین اختراعات قرن 21 به همین دلیله که به مرکز تحقیق و توسعه ارتش میرم تا خودم ببینم که این هیولای کوچولو چقدر بده. آژانس من بهم اجازه دادن که به مجموعه‌ای از نمایش‌های زنده دسترسی ویژه داشته باشم. این قاتل چرخدار و هوشمند توسط سربازی کنترل میشه که در فاصله امنی از دشمن تصمیم گیری میکنه. The Swords robot will be used to extend the standoff between a soldier and the enemy. A soldier can drive his weapon remotely up to 800 to 1,000 meters away and be able to fire his weapon from the safe distance of obscurity. باب کوین مدیر کل ربات‌های تالون در شرکت فاستل میلر که سورد رو طراحی کرده. این اولین ربات زرهیه که در واقع حرکت رو میبینه و در خط مقدم امروزی به کمک سرباز میاد. سورد خیلی از وظایف سرباز معمولی رو انجام میده. امنیت ایست بازرسی، حفاظت از قرارگاه دیدبانی یا حتی عمل کردن به عنوان یک تکتیرانداز. حالا به جای اعزام سربازها برای پاکسازی ساختمان‌های پر از شورشی، این کار رو یه ربات میتونه انجام بده. البته این ویژگی تلفات خط مقدم رو به طرز فاحشی کاهش میده. این فناوری از تالون تکامل پیدا کرد. خودرویی که برای مأموریت‌های تجسس و نجات و دستگاه تخریب بمب طراحی شده بود. These robots are being used in the battlefield every day for explosive ordnance disposal missions. The mission count is over 80,000 missions where small robots have been used to defeat improvised explosive devices on the sides of roads and inside buildings. این تیم ابتدایی سکوی سبک‌بال ساخت که میتونست در هر شرایطی کار کنه. میتونست در برف و ماسه حرکت کنه، از پله‌ها بالا بره و حتی زیر آب و تا اعماق 30 متری فرو بره تا هدفش رو پیدا کنه. این دستگاه هوشمند میتونست به ساختمان‌های دشمن دست پیدا کنه، وارد کوچه‌های تاریک بشه یا به خیابون‌های مملو از شورشی بره. بعد تصمیم گرفتن که اون رو مسلح کنن. The inspiration behind the idea came from a sergeant here at Picatinny Arsenal at the Explosive Ordnance Disposal Group, Sergeant David Platt. And David Platt was with Talons at World Trade Center doing search and rescue missions. He came back with the idea of not just using an arm and a claw and a hand that would reach out and pick up an unexploded ordnance device, but actually put a weapon system, including a machine gun, onto the robot. اکنون اونها یک سلاح جنگی مرگبار خلق کردن. حضورش به تنهایی از نظر روانی تاثیر باور نکردنی داره. Even without having to fire it or do anything, just having somebody walk around the corner and come upon it facing a weapon and they have no idea what it is. It's total shock and awe. گروهبان دوم اسکات اسمیت که از مهندسین متصدی پروژه سوردزه. اونها یه دسته دوربین نظارت ویدیو رو اضافه کردن تا دید منحصر به فردی از میدون جنگ رو به سرباز متصدی ارائه بده. Right now we have 5 cameras on board. We have one that runs behind the scope so that it's actually your target acquisition site. Right. We have one that's up above that's a pan tilt. It gives you a 360-degree view. We have one that's out front. It's a little further. It's called the scene camera. It's actually a wide-angle camera that zooms. And then down in front, we have a front drive camera. And in the rear, we have one that's the same camera, but it's our rear drive camera.
The optics on board of the sword, you can actually read people's name tags at 300 to 400 meters, whereas the human eye can't pick that up. There's no way. You can see the expression on his face, you can see what weapon he's carrying, even to see if his selector lever is on fire or safe. Right. You know, that level of detail is where the sword allows the advantage. سورد از یک کنسول قابل حمل با استفاده از فرکانس‌های رادیویی به کار میفته. سرباز با استفاده از بازخوردهای ویدیویی به تصاویر رو به دستگاه منتقل میکنن، ربات رو با 2 تا 3 دسته فرمون هدایت میکنه. حالا میتونه روی اون قفل کنه و با امنیت کامل شلیک کنه. پس آیا این تکه عضله مکانیکی اونقدر هوشمند خواهد بود که میدون نبرد رو به تنهایی گشت بزنه؟ One misconception people have about robotics, as soon as they hear robotic, they think of Terminator. It's going to go out and just go on its own. This cannot do anything that the soldier does not, command it to do. این ربات میتونه تعداد زیادی از مرگبارترین سلاح‌های دستی کوچک در جهان رو حمل کنه. At the present time we have an M249 machine gun, but we can put an M240 machine gun, which is a heavier machine gun. We can put an M16, we can put a 50 caliber sniper rifle on. We can put several different weapons. این فقط شروع کاره. این ربات به یک نارنجک انداز 40 میلی 6 لوله‌ای و یک موشک انداز ضد تانک نیز مجهز شده. با این توان تیراندازی افزایش یافته، سربازا و رباتاشون میتونن در خط مقدم همه چیز رو کاملا بیرون کنن. ربات سورد این پتانسیل رو داره که به یک سلاح جنگی مؤثر و باحال تبدیل بشه. ولی به عنوان یک تیرانداز سابق یگان ویژه نیروی دریایی میخواستم ببینم که این قاتل مخفی در میدون جنگ چقدر چابکه. گروهبان دیوید پلت همون کسی بود که پروژه سورد رو عملی کرد. And one of the things we have to try and teach the soldiers is this is not a toy. Right. There is a weapon involved on the system. It is a lethal option. It is what it is. It is a machine gun. It's no joke. وقتشه که قایم موشک بازی کنیم و مهارت‌های سورد رو محک بزنیم. All right, Mac, what we're going to do is we're going to have 3 swords here on the range. We're going to place a person of interest, and he's basically going to go out there, hide, and we'll have the swords try and find our person of interest. All right, go hide. تیراندازمون رو اعزام کردیم تا در فاصله 450 متری پناه بگیره. با اپراتورامون اصلا مجاز نیستن که دزدکی نگاه کنن. All right, let's see it. Come on. Now, I want you to know, he says he's pretty sneaky. He doesn't think you guys are going to find him. به جای اعزام یک گروه سرباز به منطقه خطر، خط مقدم آینده متشکل از تیمی از ربات‌های هوشمند خواهد بود. سربازها با دید 360 درجه و یک سری لنز بزرگنما میتونن مأموریت‌هایی رو انجام بدن که قبلا به شدت خطرناک بودن. ربات‌ها در واقع بی صدان و میتونن با سرعت یک سرباز در حال 2 حرکت کنن. اونا با باتری کار میکنن و میتونن حد اکثر 7 روز در حالت خواب قرار داده بشن و بعد دوباره روشن بشن. یه تیرانداز مرگبار که منتظر توم است. این ربات ها هدفشون رو پیدا کردن. You found him? He's in my sector, near the back, next to one of the targets. دیدن ربات در فضای باز آسونه، ولی قدرت واقعیش در درگیری‌های شهریه، جایی که یک دفعه سر و کله‌اش از گوش و کنار پیدا میشه. وقت صدا زدن پشتیبانیه. ترس ناشی از دیدن دسته‌ای از ربات‌های قاتل رو تصور کنین که مستقیم دارن به طرفتون میان و هیچ کس نیست که بهشون شلیک کنه. All right. Yeah. Found our subject. Tell you, how's it feel? 15 minutes. How's that feel with it coming right up on you like that? Feels scary. Yeah? Why? Because you see the weapon and it's a vehicle, you don't see the person. Here comes another one. Dude, you couldn't get away. They're all over you now. Look at that. So once one got locked on, the other guys knew where to go and they all came following. Correct. Now he's got support, basically. You always provide overwatch just like any other platoon or asset out there in the field. Makes sense. You can see him just inching in, right onto the target. That was impressive. سورد میتونه دشمن رو با دقت رهگیری کنه، ولی این هیولای مکانیکی واقعا چه بازدهی داره؟
به پاکتنی این دزرنج اومدم تا خودم شلیک کنم. وقتی به ربات یه مسلسل داده بشه ممکنه هر اتفاقی بیفته، پس اقدامات احتیاطی بیشتری انجام میدم. سورت به یک مسلسل M249 قدرتمند مجهزه. میتونه قبل از نیاز به گلوله گذاری مجدد حداکثر 350 گلوله رو شلیک کنه. So what we have here is control station. Okay, we actually have the selector to choose your cameras. We can watch a single camera, up to 4 cameras at the same time. This is all your weapon controls. This is where it becomes a weapon. Yes. You can either select single or auto. Okay. We'll select an auto fire. You use the joystick for aiming. So with 3 just above basically his waist, will give you about a center mass shot. All right, that's awesome. روی همچین سکوی محکمی این ربات میتونه ظرفیت خودش رو با حداکثر دقت نشون بده. Now the range is hot. We're going to shoot about an 8-round burst. Yep. About 1.2 seconds, just a quick... Yep, it'll give you just right around 2 seconds. Yep. All right, here we go. That's nasty. برگشتن روی هدف آسونه. در واقع میشه با دقت خیلی زیادی از فاصله 275 متری دشمن رو تیربارون کنه. خیلی تاثیرگذاره. برای شلیک از چنین سکوی محکمی مجبور نیستین که به نفس کشیدن و کشش مداوم ماشه فکر کنین. مجبور نیستین این همه نگران وزش باد باشین. منظورم اینه که یه سکوی محکم، مسطح و خیلی پایدار بهتون میده تا راحت توان تیراندازی زیادی رو ارائه بدین. به مدت 25 سال عامل موفقیت در میدان نبرد بوده.